آهسته تر این دور چند، وی ز می آسوده تر این جور چند. از پس هر شامگاهی چاشتیست، آخر برداشت فروداشتیست. در طبقات ز می افکنده بیم، زلزلة الساعة شیء عظیم. شیفتن خاک سیاست نمود، حلقه زنجیر فلک را بسود. باد تن شیفته در هم شکست، شیفته زنجیر فراهم گسست. شام ز رنگ و سحر از بوی رست، چرخ ز چوگان ز می از گوی رست. حادثه چرخ کمین برگشاد، یک به یک اندام زمین برگشاد. تیر فلک خرقه بخواهد درید، مهره گل رشته بخواهد برید. چرخ به زیر آید و یکتا شود، چرخ زنان خاک به بالا شود. رسته شود هر دو سر از درد ما، پاک شود هر دو ره از گرد ما. شرم گرفت انجم و افلاک را، چند پرستند کمی خاک را. ای جگر خاک به خون از شما، کیست در این خاک برون از شما. خاک در این خنبره غم چراست، رنگ خموش از رق ماتم چراست. گر بتوانید کمین ساختن، این گل از این خم به در انداختن. دامن از این خنبره دودناک، پاک بشویید به 7 آب خاک. خرقه انجم ز فلک برکشید، خط خرابی به جهان درکشید. تعبیه ای را که در او کارهاست، جنبش افلاک نمودارهاست. سر بجهد چون که بخواهد شکست، وین جهش امروز در این خاک هست. دشمن توست این صدف مشک رنگ، دیده پر از گوهر و دل پر نهنگ. این نه صدف گوهر دریایی است، وین نه گهر معدن بینایی است. هر که در او دید دماغش فسرد، دیده چو افعی به زمرد سپرد. لاجرمش نور نظر هیچ نیست، دیده 1000 است و بصر هیچ نیست. راه عدم را نپسندیده ای، زان که به چشم دگران دیده ای. گر به فلک بر شود از زر و زور، گور بود بهره بهرام گور. در نتوان بست از این کوی در، بر نتوان کردن از این بام سر. پاش در این خانه زندانیان، چند حدیث فلک و یاد او. خاک تهی بر سر پرباد او، از فلک و راه مجرش مرنج. کاه کشی را به یکی جو مسنج. برپر از این گنبد دولاب رنگ، تا رهی از گردش پرگار تنگ. وهم که باریک ترین رشته ایست،
زین ره باریک خجل گشته ایست، عاجزی وهم خجل روی بین. موی به موی این ره چون موی بین، بر سر مویی سر مویی مگیر، ورنه برون آی چو موی از خمیر. چون به از این مایه به دست آوری، بد بود اینجا که نشست آوری. پشته این گل که وفادار نیست، پشته این گل که وفادار نیست. هر هنری طعنه شهری درو، هر شکری زحمت زهری درو. هر علمی جای صد افکندگیست، هر کمر آلوده صد بندگیست. آتش صبحی که در این مطبخ است، نیم شراری ز تف دوزخ است. مه که چراغ فلکی شد تنش، هست ز دریوزه خود روغنش. ابر که جانداروی پژمردگیست، هم قدری بلغم افسردگیست. آب که آسایش جانها دروست، کشتی داند چه زیانها دروست. خانه پر